عنوان موعظه من امروز این هستش که من و شما پذیرفته شده هستیم. من و شما پذیرفته شده هستیم. تا حالا این موضوع فکر کرده بودید؟ بعضی از ما از گذشته میایم که ریجکت شدیم، رد شدیم، جامعه ما رو نپذیرفته. متاسفانه تو این 40 سال تجربه کردیم، خانواده ها گاهی وقتا ما رو ریجکت میکنن، یعنی پدر مادر بچه رو ول میکنن، رها میکنن و خیلی چیز دیگه. من گاهی وقتا تو تجربه تو شبانه میبینم که تنها کسی که اینجا مثل که مطلع نیست این بچه تفلکه یا بچه ها هستن. این روزا یه تجربه تلخ رو داریم مشاهده میکنیم در اطراف خودمون. ولی خدا رو شکر که اگر حتی دنیا ما رو ریجکت میکنه، ما رد میکنه، همیشه خدا ما رو میپذیره. آمین. من میخوام راجع به این موضوع با هم صحبت کنیم. بریم به انجیل لوقا از هر ترجمه که دارید. اینجا فیوریت من، یادم سالا پیش نمایشنامه هم راجع به نوشتم و در ایران بازی کردیم با جوانان. به لوقا باب 15 بریم. مسئله پسر گم شده. بعضی ها معتقدن که پسر گم شده نبوده، پسر بزرگتره گم شده بوده، ولی ماجرای جالبه. من نمیتونم همه داستان رو بگم، ولی شما میدونید که چون وقت ما رو میگیره، میدونید که عیسی مسیح در لوقا با 15 آیت 11 به بعد داستان پدری رو تعریف میکنه که دو تا پسر داره. حالا زنش کجا بود، حالا بچه های دیگه هم داشته، نه رو ما چی نمیبینیم اینجا، ولی داستانه. پدری رو تعریف میکنه، به نظر پدر خوبیه، که بسیاری از واعظین و مفسرین معتقدن که اینجا راجع به خدای پدر داره صحبت میکنه. پدر خدا هستش که دو پسر داره. روز یکی این پسرها که کوچیک‌تر هم هستش میاد پیش پدرش میگه من ارثیه رو میخوام. موضوع ارثیه رو ما تو خانوادهمون در گذشته تجربه کردیم. وقتی بچه بودیم دیگران چطور به خاطر ارثیه سر و کله میشکنن، ولی طلب ارثیه میکنه و برخلاف خواست پدرش ارثیهش رو دریافت بکنه و به دیار میره. پس پدر دوست نداره، پدر نمیخواد. پدر پسره رو بیشتر از مال و اموالش دوست داره. ما میبینیم در این داستان که اوکی میدم بهت همه چیو، ولی به خاطر که تو دوست دارم این کار میکنم، ولی نمیخواد که پدر پسر بره. دقیقا چیزی که برای انسان اتفاق افتاد. خدا انسان آفرید و انسان سرکشی کرد و از او دور شد، ولی خواست خدا نبود. خیلی از وقتا ما خیلی چیزا گردن خدا میندازیم. تقصیر خداست. خدا چرا کار نمیکنه؟ چرا خدا مداخله نمیکنه؟ من داشتم رانندگی میکردم، میخواست تصادف کنم، چرا خدا نگفت از اون که خیابون برو؟ چرا از اینا تقصیر خدا میندازیم؟ و اکثر ما اینجوری فکر میکنیم. اما ماجرا اینه که این پسر ثروت و ساعات خودش رو صرف امور ناپسند میکنه. در این ماجرا میبینیم و به بدترین شرایط میرسه، به جایی که همه رو از دست میده. ما نمیبینیم که چرا از دست میده، ولی مشخصه که عیش و نوش میکنه و ثروتش رو از بین میبره و عیاشی میرسه. اما یه روز به خودش میاد و تصمیم میگیره که نزد پدر خودش برگرده. من خیلی خلاصه داستان این قشنگی رو گفتم براتون، حتما خودتون خونید یا خواهید خون. اما ماجرا اینجاست که در آیات 21 به بعد ببینید که پدر با خوشرویی او را میپذیره. پسر سرکشی میکنه، پسر اشتباه میکنه، مثل خیلی از ما که قبل از که به مسیح ایمان بیاریم در دنیا بودیم. حالا همه معتاد نبودن، همه آدم های بزهکار نبودن، ولی به نوعی مثل که از خدا فاصله گرفته. و روزی که پیش پدر برگشتیم او ما را پذیرفت. بعضی از وقتها افرادی که با من در شبکه های اجتماعی تماس میگیرن میگن که ببین من به چه فرقه ایمان آوردم. میگم شما به مسیح ایمان آوردید، فرقه ایمان نیاوردید. ما به فرقه فرقه‌ای که انسان‌ها درست کردن گاهی وقتا هم به درد بخوره برای بعضی از فرهنگا و اینا، ایمان نیاوردیم، من مسیح ایمان آوردم. پروتستانی، کاتولیکی، ارتدوکسی، معمولا ایرانی ها این ستا رو بلدن. مهم نیست، گرچه ما پروتستان محسوب میشیم به خاطر تعالیمی که داریم، ولی ما به مسیح ایمان آوردیم. پس وقتی ما اومدیم نزد پدر، یا این پسر اومد نزد پدر، او را با خوشرویی پذیرفت. او نگفت که پیف پیف تو بو میدی رفتی دیگه، خوراک از باقی مانده خوراک خوکا خوردی، تو اصلا بد کاری کردی، ارثیه گرفتی. من بهت گفتم نکن این کار. هیچ وقت این کار نکرد، نه بلیمش میکنه، نه باش برخورد منفی میکنه. یک چیز براش مهمه،
مهم نیست که اون معاشق چی نکه. من چند روز فیلم دیدم که یک هوملس، دیروز دیدم یه هوملس میاد آرایشگر معاش میزنه، انقدر خوشتیپ شده بود گفتم واو چه قشنگ میشه آدمو بیان اینجوری مرتب معاشو سشوار کرد، ژل زد، صورتشو تراشید، خیلی خوشتیپ شدش. ولی پدر به این چیزا فکر نکرد. همونجوری که این پسر برگشت که میشه تصور کرد که ظاهر خوبی نداشت، اونجوری که ماجرا رو مسیح تعریف میکنه، او رو پذیرفت. آیه 21 میگه پسر گفت، من ترجمه 1009 میخونم، پدر به آسمان و به تو گناه کردم. ما میبینیم که یه توبه واقعیه. من درس توبه به نویمانه اینو درس دادم، توبه واقعی میکنه. او فقط نمیپذیره، اینو نمیگه که من به تو بدی کردم، میگه به آسمان و به تو بدی کردم. دقت کن، یعنی به خدا و به تو، چون میدونه که در عهد عتیق خدا گفته پدر مادر خود تو احترام بذار، شاید میدونه که کاری که او کرده بود دل پدر رو شکنده، مواد الکل و کاری که انجام داده مورد خواست پدر نبوده. پس میگه به آسمان و به تو گناه کردم، دیگر شایسته نیستم پسرت خوانده شوم. پس میشه تصور کرد که به جای رسیده که ببین من به درد نمیخورم، خودش داره بلیم میکنه. گاهی وقتا این آدم ها میان کلیسا، میگه من لایق نیستم، من گذاشتم خیلی بد بوده، خیلی اشتباه کردم، شاید همسرم رو زدم، شاید به همسرم خیانت کردم، شاید مواد چیزهای مختلف دزدی کردم. اتفاق صحبت یه عزیزی بود که دزد بوده و مسیح مانو برده چند روز پیش، پسرت خوانده بشم، من I'm not worthy، من لایق نیستم، و میگه من شایسته نیستم پسرت خوانده شم. اما خیلی جالبه کلام خدا، کلمات که استفاده میکنه خیلی زیباست. او میگه من ناشایسته هستم که پسرت خونده بشم، اسم پدر رو من باشه. اما پدر اصلا اینا گوش نمیکنه چی داره میگه. پدر به خدمتکارش میگه بشتابید، بدوید بیای. اینا رو فارسی حالا اینجا ترجمه کرده، حالا حتما عبریانیش فرق میکنه. بهترین جامعه را بیاورید و به او بپوشانید. اون داره میگه ببخشید من به درد نمیخورم، من نالایقم، من اشتباه کردم، غلط کردم. پدر میگه لباس خوشگل براش بیارید، چقدر جامعه قشنگ رو میخوام تنش کنن. انگشتری به انگشتش و کش به پایش کنید، گوساله پرواری، ها ما ایرانی ها گوساله پرواری دوست داریم، گوساله پرواری آورده سر ببرید تا بخوریم و جشن بگیریم. نه اون بخوره ها، ما بخوریم و جشن بگیریم. غلامان جشن بگیرن، همه خدمتکاران جشن بگیرن، تمام افرادی که اونجا بودن، من نمیدونم چقدر بودن اونجا، ولی گوساله پرواری، یعنی خیلی هم لارج بوده این پدره. زیرا این پسر من مرده بود. در این مدت که من ازش خبر نداشتم، نه فیسبوک بود، نه تلفن بود، نه نامه بود، نه چیزی، برای من چی بود؟ مرده بود. واقعا اینجاست که ما خالی از مسیح چی هستیم؟ مرده ایم. سالا پیش قبل از که مسیح ایمان بیاریم، ما از روحانی مرده بودیم. مرده بود اما زنده شد. او در رفتار مرده بود، او در اخلاق مرده بود، او در هر چی که فکرشو بکنیم مرده بود، اما حالا زنده شده. پس اگه ما مسیح ایمان میاریم چی میشیم؟ زنده میشیم. مسیح در جای دیگه میگه، در یوحنا باب 11 میگه اگه بمیری در روز قیامت زنده میشی، که البته لازر هم زنده میکنه مسیح. اما پسر من مرده بود، زنده شد، گم شده بود، یافت شد. وقتی خارج از مسیح هستیم، گم شده هستیم، تو راه درست زندگی نمی کنیم، توی روش و مسیر نیستیم که خدا بابت اون ما رو خلق کرد. گم شده بودیم. داریم از این اوراق بشارتی که راجع به گم شده صحبت میکنه، میگه پس میگه پسر انسان اومد تا یک گم شده رو بجوید، یعنی دنبال ما اومد. پس به جشن و سرور پرداختن. تا چند دقیقه قبل تراژدی بود، غم و غصه بود، چون کلام خدا میگه پدر هر روز وام ایستاد، پسر من نیومد، کی میاد بالاخره؟ مدت ها منتظرش بودش. چقدر سخته نه پدر مادر منتظر باشن عزیزشون بیادش. ولی حالا صحنه عوض میشه. یه فیلم رو تصور کنید که غم و غصه و دیپریشن هست و ناگهان جشن میشه، اونم جشن عبری. دین دارد شلام های عزیزان که الان خوندیم عبری بنوازن و برخصن. واقعا اینه که ما مسیحا خانه شدیم که در جشن و سرور باشیم. من از صبح دارم همین سرود گوش میکنم،
میخوام حفظش کنم اگه بشه، شلام عزیزان برادر محمد خونده، خدا برکتش بده هر جا هست. پس باید در جشن سرور باشیم. من سالا پیش وقتی درس مدیریت رو تو ایران یکی از استاد درس میکنه رفته پیش خداوند، ایشون درس داد و سیما درس میداد، اومده بود برای کلیسا درس بده، یه چیز جالبی شنیدم و دو بار تا حالا این کارو کردیم، دفعه سومه. گفت اگه تصادف میکنید شب برید جشن بگیرید. بعد تصادف کردیم، گفتم مثلا کجا بریم و جاتون خالی بود، خیلی هم اذیت شدیم غذا بخوریم، چون من نمیتونم بخورم، بعد کم بخورم. ولی جشن بگیرید، جشن بگیر، فکر کن تصادف کنی شب بگی مهمونی بزنه برقص، جشن بگیرید. ولی مسیح راجبه چی صحبت میکنه؟ راجبه صحبت میکنه که ما خوانده شدیم که در جشن سرور باشیم. متاسفانه حتی سرودهای غمگین و آرام، ملودی پایین هم تو کلیسا زیاد وارد میشه. زمانی است، خوندید نه، برای غم، زمانی است برای ماتم، زمانی است برای در حضور خدا توبه کردن. ولی الان زمان توبه نیست. بله ما برای قوممون توبه میکنیم، به نیابت از مردم ایران توبه میکنیم، ولی خوانده شدیم در جشن و سرور باشیم. پولس رسول در زندان فیلیپی با افسوس، در واقع با سیلاس، با هم دیگه در زندان میخواندن، اونم عبری میخواندن، پرستش میکردن. فکر کنید پولس داره میخونه، کتک هم خورده، شلاق هم خورده. الان جوانان ما رو تو ایران میگیرن، تفلکیه این دختر عزیزی که پنجشنبه براش دعا کردیم، اینقدر شکنجهش کردن تو این چند روزه، لباساشو در آوردن، تحقیرش کردن. چی کار میکنید شما شیطان؟ حالا مسیحی شده چرا باید یه نفر رو یوری بیچارهش کنید و اذیتش کنید؟ ولی فکر کنید با این وجود پولس داره شادی میکنه. من فکر نمیکنم دولت روم یا حتی یهودیا از شکنجه حالا کمتر شکنجه میکنن کسی مسیحی بشه، چون استیفانی که مسیحی شد همه سنگزارش کردن، کشتنش، مسیحو مصلوب کردن. ولی با این وجود میگه چی؟ میگه شادی میکنه. خود مسیح وقتی در راه جتسیمانی داره میره، یکی از اناجیل میگه که در راه سرود خوان، پرستش کرد. پس در سرود رو جشن باشید. مهم اینجا سعیزان که هر کس خودشو در مسیح پیدا کنه. خطری که امروز وجود داره اینه که ما خودمون در جامعه غیر مسیحی پیدا کنیم، خودمونو مقایسه کنیم با مردم دنیا. ببین اینا اینجوری هم، ببین ازدواجشون اینجوری، پس من مسیح دیگه ازدواج نمی کنم. ببین تو کلیسا یکی طلاق گره، پس من ازدواج نمی کنم. یعنی بر مبنای رویدادها و تجربه که دنیا هست، که میتونه تجربه درست باشه، میتونه تجربه غلط باشه، که متاسفانه ما در تجربه غلط داریم زندگی میکنیم در این عصر. ولی ما خوانده شدیم که خودم در مسیح پیدا کنیم. ما خوانده شدیم خودم در کشیشا پیدا کنیم، خوانده نشدیم خودم در رسولان پیدا کنیم، خوانده نشدیم که ما رو خودم در کتاب‌های تاریخی. من می‌بینم مردم میگن فلان شاعر چی گفته، فلان نویسنده چی گفته، ما با اونا خوانده شد. ما خوانده شدیم خودم در مسیح پیدا کنیم، در مسیح پیدا کنیم. در دنیای امروز این همان کاریست که مدام باید انجام بدیم. پس باید تشویق میکنم در این چند وقته، من زیاد اینو توی کلیسای اینترنتی این ورور گفتم به اخبار دنیا گوش نکنید. وقتی گوش میکنید اتوماتیک وار در ما قرار میگیره. من شنیدم چند روز پیش که از ایماندارا میگفت امروز خیلی ازدواج نمیکنم، با هم زندگی میکنن. گفتم جان، مبنای زندگی روحانی ما کلام خداست، نه تجربه دنیا. تو محل کار، تو مدرسه غلط کردن این کارو میکنن، گناه انجام میدن. یعنی چی ازدواج نکرده دارن با هم زندگی میکنن؟ پس ما مدام باید خودمون در مسیح پیدا کنیم. تشویقتون میکنم روزانه کلام خدا رو پیدا کنید و بگید من در مسیح چی میخوام. مسیح اگه جای من بود چی کار میکرد؟ الان در این شهر لس آنجلس، در این ولی، در این شرایط ایران، اگه مسیح بود چی کار میکرد؟ چه پیغام میداد؟ پیغام او برای دنیا چی بود؟ من به نازنجان یه روز میگفتم 60 ثانیه رو که درست میکنی تشویقت میکنم برای مدتی راجع به امید به مردم بگو. کشور ما ناامیدتری کشوریه که الان شاید در دنیا وجود داره، به خاطر اخبار، به خاطر حوادث، به خاطر شرایط. جوانا بلا تکلیف هستن، ناامید هستن، نمیتونن برن فوتبال تماشا کنن، نمیتونن برن سینما، نمیتونن هیچ کاری بکنن. یعنی چیزی که ما اینجا مثل آب خوردن داریم، کسی اینجا ما نمیگه چیزی رو زندگی کن، میگه چی بپوش. شما شده برید میسیز خرید کنید، بگن
شما نمیتونید این پیره رو بخرید، برید یه جا خرید، غذا بخرید، مثلا 99 سنت به شما بگن، تبلیغات نمیکنم، این 99 سنت میگن ببین اینو نخر اینو بخر، شما میره هر چی دلت بخواد برمیدارید، نمیخوام برنمیدارید، غیر از اینه این کت رو میخوای میخری، نمیخوای نمیخری. ولی عزیزان ما در کشورهای مثل ایران و افغانستان این امتیازا رو ندارن. دل آدم کباب میشه وقتی جوونی تحصیل کرده میخواد در سینما وارد بشه ولی نمیتونه وارد شه، نمیشه، آدم ناراحت میشه، میخواد چیزای ایدئال آزاد داشته باشه، نداره. ولی ما خوانده شدیم که کلام خدا را داشته باشیم و در مسیح، و من بارها گفتم اینو بازم میگم، اگه مسیح جای من بود چیکار میکرد؟ مسیح جای من بود چیکار میکرد؟ اگه مسیح رانندگی میکرد، تصادف میکرد، چیکار میکرد؟ اگه مسیح جای من بود، مثلا توش زندگیش مشکلی داشت چیکار میکرد؟ تو جسمش مشکل داشت چیکار میکرد؟ بسیار خوبه که اینجوری فکر کنیم. در محل کار، در میان دوستان، حتی در خانه، همیشه تلاش کنیم تا رضایت مورد نیاز خدا را به دست بیاریم. من نمیخوام رضایت انسان را به دست بیارم، میخوام رضایت خدا را به دست بیارم. انسان را احترام میذارم، دوستش دارم، محبتش میکنم. شما نمیتونید انسانی باشید، به انسان ها نگاه کنید، چون انسان ها با شما بازی میکنن، این میگه بشین، این میگه نشین، این میگه برو، این میگه نرو. من در همین چند روزی که موضوع سکته بوده و تصادف بوده، انواع اقسام تجربه‌تو دارم. ایرانی ها مثلا توی قسمت ها خیلی حرفه‌ای هستن، برادر این کارو بکن، فلان مغازه برو، فلان دکتر برو، اصلا نرو، بشین بخور گیاهید، همه چیزو میشنوید. شما فکر کن من هر روز بگم ایشون میگه بخور، چش نوکرت نخور، چرا نمیخوری؟ میخوری، چش این کارو بکن، چش چی میشه؟ نمیگم نباید مشورت کرد، چون کلام خدا میگه از عدم مشورت تدبیرها باطل میشه. همه چیز رو همگان دانن، چهار تا موسفید بدونن، افرادی که با تجربه ان، کلام خدا رو خوندن. ما در همین شهر خادمین با تجربه داریم که موی سفید کردن، بچه بودم اینا موزه میکردن، با اینا آدم مشورت کنه چه اشکال داره مشورت کنه؟ با چهار تا خادمی که درس الهیات خوندن، به حال امتحانش رو پس دادن، آدم تجربه کنه، صحبت کنه. پس شاید تلاش برای متقاعد کردن اطرافیان خودم که لیاقت حقوقی، دوستی و حتی عشقی رو که به شما میدن دارن، به حال داشتن، میتونه به ما کمک بکنه، میتونیم کمک بگیریم. آیا واقعا باور میکنیم که در مسیح چه امتیازی داریم؟ کلام خدا ما میگوید فیض خدا برای شما کافی است. اگه من هفته گذشته تصادف نکرده بودم، همه چی بر وقت مراد بود، میگفتم فیض خدا مرا کافی است، کار نکرده بودم، چون تصادف نکردم، چون مشکلی برام پیش نیامده فیض خدا مرا کافی. ولی پولس رسولی که شکنجه شده، تو بدنش خاری داره، میره به حضور خدا دعا میکنه، خداوند من شفا بده، من بارها سایم دیگران شفا داده، پولس میتونه بگه نه، دستبال گذاشتم شفا گرفتم، منو شفا بده. پولس مرد خدا، رسول امتها، خداوند چی بهش میگه؟ فیض من تو را کافی است، فیض من تو را کافی است، فیض خدا کافی است، فیضی که برای آن کاری نکردی. اصلا برای همین فیض خدا معنی داره که ما کاری براش نکنیم و حتی شایسته اونم نیستیم. وقتی نگاه میکنیم که من که شایسته نیستم، که خودم که میدونم آدم بدیم، اصلا شایسته نیستیم تا التفات از خدا داشته باشیم. اما در این داستان زیبا میفهمیم که این قلب پدر هست. درسته اگه به خود نگاه میکنیم میگیم من لیاقت ندارم، از یه خانواده کج و کوله اومدم، از این اومدم، از اون اومدم، ولی ما باید به اون نگاه کنیم، به فیض خدا نگاه کنیم. پسر میاد به حضور پدرش، در این نالیاقتی فیض پدر نصیبش میشه، التفات پدر نصیبش میشه، کاری که نکرد گریس، فیض میشه گریس، کاری براش نکرده. این قلب پدره، آنجا تنها جاییست که ما میتونیم اون رو پیدا کنیم. کجا میتونیم راجع به فیض خدا بفهمیم؟ تو کتاب ها فقط نیستش، بلکه در حضور پدر. وقتی به حضور خدا میریم زانو میزنیم، خداوند من آفریدی، من میخوام شفا بیابم، بالاخره من هم مریض میشدم، ولی من لایق نیستم، به خاطر فیض تو میخوام،
فیض تو. خیلی مهمه که فیض خدا رو زیاد بشناسیم، راجع به فیض خدا فکر کنیم، وقتی کتاب اعصا میخونیم راجع به فیض خدا دعا بکنیم که بر ما مکشوف بشه که بتونیم درک بکنیم. اگه فیض خدا رو بفهمیم، در بسیار از اموری که خودمون رو سرکوف میکنیم و بلیم میکنیم یا دیگران رو بلیم میکنیم و محکوم میکنیم، جور دیگه برخورد خواهیم کرد. آنجایی که قلب پدره، قلب پدر چیه؟ قلب پدر راجب این خواهر چیه؟ قلب پدر راجب اون جوان چیه؟ قلب پدر راجب ملت ما چیه؟ چه قلبی داره؟ حقشونه، نمیخواست اسلام انتخاب بکنن، چرا انقلاب کردن؟ اوکی، بله حقشونه، ولی فیض پدر چی میگه؟ قلب پدر چی میگه؟ قلب عیسی مسیح که رو صلیب برای اینا مرد چی میگه؟ قلب پدر که تو کلام میگه از مردن یک مرد شهید خوشنود نمیشم چی میگه؟ خیلی مهمه. پس هیچ تصویری بهتر از فضل خدا در عمل خدا بیشتر وجود نداره، به جز این داستانی که ما در لوقا میخونیم. ما فضل خدا رو اینجا میبینیم، فیض خدا رو میبینیم اینجا. امروز تعداد معدودی از ما واقعا تأثیر این داستان رو همانند اولین شنوندگان یهودی که عیسی مسیح به اونها تعریف کرد احساس میکنیم. شنوندگان میفهمیدن، شاگردا که نشسته بودن، یهودی ها که نشسته بودن مسیح باشون صحبت میکرد، این موضوع درک میکردن. چرا؟ چون اونا عهد عتیق رو خونده بودن، چون داستان ابراهیم رو خونده بودن، داستان موسی رو خوانده بودن. در این آیات میبینیم پسر بزرگتر طبق معیارهای خود برخی از شرم‌آورترین اعمال ممکن رو نسبت به دار خطاکارش مرتکب میشه. این چی میگه؟ تا دیروز نبود پولا رو برد خورد و نمیدونم پشت کرد به تو، برای چی میپذیرونیش؟ راش نده، بیرونش کن. نشانه یک مذهبی است، نه به طور سمبولیک، یک مذهبی که میگه اینا نالایقن، اعدامش کنیم، اسرائیل رو محوش کنیم، آمریکا رو عبیم ببریم، مذهب دیگه. ولی پدر این کار نمیکنه. پدر معیاراش خیلی فرق میکنه با پسر بزرگتر. کاش که یه بار راجع به پسر بزرگ آدم صحبت کنه، فکر کنم یه بار این کار کردم. نه تنها از پدرش اموال و ارثی خودش رو در زندگی ناپاک و اشتباه صرف کرده بود، درست میگفتش، بلکه با رفتنش از خونه قوم خودش رو، اسرائیل رو رها کرده بود. در این ماجرایی نداره میگه که اگر ما ایماندارا هستیم قوم خدا رها کردیم رفتیم و با بیگانگان خوراک خوک‌ها در واقع عهد بست. یک یهودی نباید غذای خوک‌ها رو بخوره، خوک نباید بخوره، نجس هستش ها. در بعضی از فرهنگ‌ها خیلی بده خوک، ولی ما مسیحا اگر دعا میکنیم میتونیم بخوریم، نه؟ ولی مسیح چرا میگه رفت باقی مانده و خورده های نان خوک خوردش، غذای خوک خورد؟ به عبارتی داره میگه او قوم خدا رو ترک کرد، رب با دنیا عهد بست، کاری که خیلی ها این کار رو کردن در گذشته. این پایین ترین سطح زندگی در گناه و با گناهکاران محسوب میشه، از خانواده خدا جدا شدن، دور شدن از خانواده خدا. چقدر بده انسان از کلیسا جدا بشه، چقدر بده. من واقعا افتخار میکنم به برادران خواهرامون در این روزهای تنگ، بسیار از خادمین از دور و نزدیک، ایمانداران در تنگی کنار ما ایستادن. همینجا بعضی از شما خیلی محبت کردید، اومدن کارهایی کردن که واقعا آدم انتظارشو نداره. و در مسیح هستش که ما همدیگر میپذیریم، دوست داریم. این پسر نپذیر رو برادرشو، هم خون بودن ولی عصبانی بود، خش داشت نسبت به برادر کوچیکترش. از پدره بیشتر چیز داشته، پدره پذیرفته بچه رو، پسر بزرگه نمیپذیره. پس اون کار کرده بود، بله. از نظر او اوسیان هم پسر انقدر جدی بود که تنها عکس العمل پدرش باید این باشه که اون رو نفیش کنه، اصلا نمیشناسمت، برو دیگه نیا خونه ما، تو از ما نیستی، اسمت تو شناسنامت خط زدم. اما این کاری نیست که این پدر انجام میده. این پدر فرزند نادم و توبه کار کرده خودشو با آغوش باز به خانه برمیگرده. خواست پدر چیه؟ ما برگردیم به خونه. مسیح رو صلیب مرد که ما برگردیم به خونه. خونه ما کجاست؟
کلیسا، خونه ما کجاست؟ خانواده الهی. اول قرنتیان باب 12، این هفته تمام آیات که فیض خدا میذاریم راجع به اتحاد و دوستی است که به فیض خدا تو این شهر اتفاق بیفته و تو دنیای فارسی زبان اتفاق بیفته. من بارها در کلیساها گفتم، خب ما میدونیم ایرانی‌ها میگن که ما نمیتونیم کار تیمی بکنیم، فوتبال بازی کنیم، نمیدونم نمیتونیم کار گروه، ولی تو کشتی قویم، نمیدونم تو وزنه برداری قویم. گفتم اتفاقا ما باید در کلیسا چنان کار تیمی انجام بدیم، چون پولس اینو توضیح میده اول قرنتیان باب 12، که مردم از ما یاد بگیرن، بگن ای کلیسا تونسته متحد بشه چرا ما نباید بشیم. البته دلایل زیادی وجود داره که مردم متحد نمیشن، ولی موضوع اینجاست که پدر رو میپذیره، به خانه برمیگردونه، او فیض التفات بی اندازه خودش رو پیشکش میکنه که اساس اون محبت پدر قرار داره و نه عمل کرده پسر. اگه این داستان رو بخونید شما متوجه میشید که پدر به خاطر عمل کرده پسرش رو نپذیره. میگه باری کلا تو رفتی احکام انجام دادی، ده فرمان رو صدقه دادی، دوتا مدرسه بنا کردی با پولای من، چهار تا یتیم خونه بنا کردی. نگفتیم هم چی کاری نکرده بود، اتفاقا همه چی از بین برده بود که انسان‌ها در این چند هزار سالی که انسان خلق شده و ما تا حد تاریخش رو میدونیم این کارو کرده. من دارم وقتی میگم ما چیکار میکنیم با این طبیعت، خودم میگم آشغال میریزن تو خیابون، بدترین شرایطی ممکنه که خدا برای ما مهیا کرده، بعد ازش خوب مراقبت کنیم، جسممون رو خراب میکنیم که خدا هم ما امانت داده به شکل‌های مختلف، ولی میبینیم که خدا به خاطر عمل کردیم پسر رو نپذیرفته. ما اگر وقتی فکر کنیم باید یک کاری برای خدا بکنیم، یک دهیه که بزرگی بدیم، خدا خوشحال بشه از ما، 6 تا موعظه بیشتر بکنیم، خدا بیشتر خوشحال بشه، نه، خدا اصلا به کار ما احتیاج نداره. اگه الناتان نبودم الان یکی اینجا موعظه میکرد، فیض خدا یه شخص درستی موعظه کنه. خدا به من احتیاج نداره، خدا فیض بده که در کار او سعیم باشه. شما لطف میکنید میایید، عزیزان لطف میکنن که این موعظه رو گوش میکنن. پس خدا بر حسب فیض خودش این پسر رو میپذیره. پس اگه بخواد یه عنوانی برای لوقا با 15-11 بعد بذاری در آینده بشنیا کنید، تفاوت فیض و شریعت. فیض و پدرشون بوده، شریعت و پسرشون بوده. پسرم که گناهکاره. دفعه دیگه اگه خودتونه برای جبران کاری که مرتکب شدید در واقع اشتباه کردید بلیم میکنید، تلاش میکنید تا تایید خدا رو به دست بیارید، این داستان پسر گم شده رو بخوانید تا پدر شما رو آزاد بکنه. پس در مسیح شما پذیرفته شده هستید. مهم نیست دنیا ما رو میپذیره نمیپذیره. anyway دنیا دنبال اینه که آدم ها رو محکوم کنه. تو فیلم های هالیوود میبینی این کارو میکنه، تو داستان ها میبینی این کارو میکنه، تو بسیاری از چیزها محکوم محکوم محکوم. گاهی وقتا آدم فکر میکنه تو ایران پس کی خوبه؟ کی خوبه؟ حزباشون که بدن میگیرن میزن زندان، ها؟ سیاسیون که بدن اعدامشون میکنن، جوونام که تو خیابون میریزن دست پاشونو میشکنن تیر میزنن، پس کی خوبه؟ نه واقعا کی خوبه؟ ولی خدا اینطور فکر نمیکنه. خدا میگه همونطور که هستی من دوستت دارم، من میپذیرمه، دردت به جونم بخوره، فدات بشم، اصطلاحات که ما استفاده میکنیم، و این کارو میکنه. خدا بر پسرشو میپذیره. پس اگر گناه کردیم که امکان داره این کارو کرده باشیم، ایماندار باشیم، خادم باشیم، اشتباه کنیم، بدونیم که اگر نادم باشیم چنان که اول یوحنا باب اول میگه، برگردیم با تمام وجودمون توبه کنیم، اون ما رو میپذیره، اون ما رو میپذیره. و بسیاری در کلام خدا هستن که خدا میپذیره، مثل داوود. داوود پادشاه بود، فیض خدا نصیب شده بود، از گوسفندچرانی اومده بود به پادشاهی رسید، خرابکاری کرد، ولی پدر او رو پذیرفت، اجازه که بهترین پادشاه تاریخ اسرائیل بشه. اجازه بده که این داستان به شما یادآوری بکنه که علی‌رغم گناهانی که انجام دادید، پدرتان شما رو با آغوش باز پذیرفته است. پس به خودمون بگیم در طی روز زیاد باید صحبت کنیم با خدا و با خودمون. من میگم قبل تصادفا داشتم با خدا حرف می‌زدم برای یه موضوع،
بگیم خدا من متشکرم منو پذیرفتی، متشکرم منو پذیرفتی، متشکرم که پذیرفته تو هستم. همین جوری چاقم، لاغرم، کچلم، بیپولم، با پولم، با سوادم، بی سوادم، بعضش بهتره، لاغری بهتره، با سوادی بهتره، ثروت بهتره، میفهمم، ولی با این وجود میدونم که من همینجور کسی دوست داری. چرتکه نمیدازه، این به درد میخوره، این به درد نمیخوره، خوبه، این بده، این بره جهنم، این بره بهش. مذهب این کار میکنه دیگه، نه؟ ولی خدا ما رو پذیرفته، او یک جامعه عدالت رو بر روی دوش این پسر میندازه، عدالت بهش میده، خدا ما رو عادل شمرده، حلقه خودش رو به انگشت او میکنه که نشانه امضا است. اون موقع خیلی با انگشتارشون چیز میکردن، مهر میزدن، نه امضا نبودش، مهر میکنه، بهش میگه تو پذیرفته شده هستی. او کفش های پسر بودن رو زیر پاهای او میذاره، میگه کفش پسر بهش بدید، چیزی که نداشت، چیزی که از دست داده بود. میگم وقت نیستش که ما آیات رو نگاه بکنیم، پسر همه رو بین برده، تصور که پسر اومده کفشش پاره شده، فکر کنیم برگشته لباسش مندرج شده، کثیف شده، پدر همه رو تعویض میکنه. و آنچه که مسیح انجام میده و کرده و خواهد کرد اینه که ما رو در مسیح بپذیره، لباسی نو میده. ولی کلام خدا امروز برای ما اینه که ما بدونیم و بپذیریم که پذیرفته شده او هستیم. پس وقتی میری بده کاریاتو بدی پای حساب بانکی، بگو خداوند من پذیرفته شده هستم. وقتی میری برای کار اداریت که توش کار گره خورده، بگو خداوند من پذیرفته شده تو هستم. وقتی برای خدمتت داری کاری میکنی و احساس میکنی بیشتر از این نیاز هست که خدمت میوه بده، بگو خداوند تو شکر میکنم که منو پذیرفته، من پذیرفته شده خدا هستم. چند لحظه سرامون رو خم کنیم، عزیزانی که از طریق دوربین ها تماشا میکنید، در حضور خدا اجازه بدیم کلام خدا و روح قدوس با قلبای ما صحبت کنه. در این شهر بسیاری هستن، در این تصویری که عزیزان دارن تماشا میکنن، مخاطبین زیادی هستن که رد شدن، یا خودشون رد کردن، یا دیگران اون رو رد کردن، شاید یو ان ردشون کرده، شاید مدرسه ردشون کرده، شاید پدر مادر ردشون کرده، نمیدونم، شاید همسرشون. ولی بیاد بیاریم که خداوند پذیرفته. در این شهر باید پیغام ما برای ایرانی ها و هموطنهای ما این باشه که خداوند تو رو پذیرفته، خداوند آغوشش برای تو بازه. ولی زمانی اتفاق بیفته که من و شما درک کنیم که پذیرفته شده او هستیم. میخوام یک کاری بکنید الان در حالی که در دعا هستیم، اون حسی که به شما میگه رد شدی، اون صدایی که به شما میگه رد شدی، پذیرفته شده نیستی، بهش فرمان بده، دستور بده، بگو به تو دستور میدم، بله من اشتباه کردم، بله اینطور بوده، اونطور بوده، ولی بخوام که همین الان برای کیلومترها از من فاصله بگیری، چون پدر منو پذیرفته، پدر آغوشش برای من بازه. متشکرم پدر که منو پذیرفت.